سلام به همه همراهان همیشگی چنل پیرامون جهان. امروز میخوام تو این ویدیو راجع به زندگی آدم‌ها بعد از منقرض شدن دایناسورها بگم. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. در ضمن حتما سابسکرایب کنین، لایک و کامنت فراموش نشه. بریم که شروع کنیم. میشه گفت کره زمین زمان دایناسورها یعنی قبل از 66 میلیون سال پیش برای دایناسورها یک بهشت بوده. اونها مالک کره زمین بودن و همه جوره غذا برای اونها روی کره زمین به وفور یافت میشد. اما ناگهان همه چی تغییر کرد. یک شهاب‌سنگ غول‌پیکر جهتش رو چرخوند و با سرعت زیاد به سمت کره زمین حرکت کرد. اما ساکنان کره زمین بیخیال و بیخبر بودند. دانشمندان حدس میزنن قطر این شهاب‌سنگ حدود 80 کیلومتر بوده، یعنی یک چیزی برابر یه شهر بزرگ. این سنگ وقتی به زمین میرسه به قدری بزرگ بوده که تهش جایی قرار میگیره که امروزه هواپیماها پرواز میکنه. ضربه این سنگ یک گودال ایجاد میکنه که زیر آب قرار داره. قطر آن حفره که کف دریای مکزیک ایجاد شده حدود 150 کیلومتر و 20 کیلومتر عمقشه. شهاب‌سنگ زیاد به کره زمین خورده، اما این یکی از بزرگترین اونها بوده. بعد اون ضربه همان ثانیه اول دنیا به هم ریخت. مگا سونامی بلند شد و هر طرف حرکت کرد. دانشمندان میگن ارتفاع این موجها تا ارتفاع 1.5 کیلومتر میرسیده. این موجها برای 10 ساعت خشکی‌های اطرافشان را کوبیدن در هم. اما این اوج فاجعه نبود. انفجاری که این ضربه ایجاد کرد 100 میلیون بار قوی‌تر از بمب تزار روسیه بود که تا به حال تست شده. جنگل‌هایی که در شعاع 1000 کیلومتری این ضربه قرار داشتند بعد از اینکه آبها عقب نشینی کردند دچار آتش سوزی شدند. دنیا به جهنم تبدیل شده بود. در همین گیرودار یه زلزله 12 ریشتری هم جریان داره. این زلزله در حدی قوی بود که کوههای سمت جنوب آرژانتین هم شروع به ریزش کردند. اینهایی که گفتیم ساعت اول واقعه بود. در شعاع 1500 کیلومتری این ضربه حیوانات و گیاهان به کل نابود شده بودند. حیواناتی که خارج از شعاع 1500 کیلومتری بودند طور دیگه‌ای از بین رفتند. وقتی این شهاب‌سنگ غول‌پیکر خورد به زمین، قطعات کوچیک تقسیم شد و این قطعات دوباره برگشتن در آسمون. چنان ضربه زیاد بود که بعضی از قطعات به جو رسیدند. 40 دقیقه از ضربه گذشت. تمام قطعاتی که این شهاب‌سنگ که هر کدام مثل یک بمب آتش بودند، باریدن روی سر زمین. هیچ حیوان بدبختی راه فرار نداشت، اما قطعات این شهاب‌سنگ در اطراف این زمین پیدا شده. این بمب‌های آتش که به زمین می‌خوردند آتش سوزی ایجاد می‌کردند. تقریبا نصف زمین تبدیل به جهنم شده بود. دایناسورها که تقریبا از بین رفت، اون تعدادی که باقی موندند بعد از 2 ساعت این آتش سوزی‌ها و حرارت حاصل از اون یکی یکی از بین رفتند. در آن زمان بیشتر دنیا پوشیده از جنگل بود و آتش داشت به همه جا گسترش پیدا میکرد. تو همون 2 ساعت اولیه 75% از حیوانات و گیاهان از بین رفتن و حیواناتی که وزن بیشتر از 25 کیلوگرم داشتن قادر به ادامه زندگی نبودن. همشون از بین رفتن. ذراتی که این ضربه بلند کرد رو هوا و دود سیل از آتش سوزی‌های بیکران دور کره زمین رو پوشیده بود و اجازه نمیداد یک ذره نور آفتاب به زمین برسد. این وضع 1 سال ادامه داشت و آفتابی وجود نداشت. اون یه مقدار گلگی‌هایی که مونده بود همه مردن. این وضع باعث باران‌های اسیدی شد. همین باران‌ها باعث شد که حیوانات توی آب هم جون سالم به در نبرن. تعداد زیادی از اونها مردن، ولی مقداری باقی موندن. بزرگترینشون لاک‌پشت و کروکودیل بود که توی آب زنده موندن. حیواناتی که کلاً زنده موندن چه تو خشکی چه تو آب برای دانشمندان 1 سوال بزرگ بود. اونم این که توی این وضع کره زمین این حیوان‌ها چطوری زنده موندن. بعد از 1 سال دودها رفت و خورشید دوباره نمایان شد، اما زمینو دیگه نمیشناخت، چون دیگه زمینی که تمامش سبز بود تبدیل به بیابون‌های برهوت شده بود. وقتی که خورشید اومد خاک نفس کشید و اولین گیاهانی که سبز شدن سرخس‌ها بودن. تو این 1 ساله هیچ غذای روی خشکی‌های زمین پیدا نمی‌شد. برای همین حیوانات خشکی به فنا رفتن. فقط تعداد محدودی زیر 600 گرم زنده مونده بودن.
این وضعیت حیوانات تا 100,000 سال ادامه داشت تا بعد از اینکه یه مدت حیوانات بزرگتر شدن و بزرگترین آنها تقریبا اندازه یک سگ کوچیک شده بود. تو این 100,000 سال وضعیت گل‌ها هم یه مقدار بهتر شده بود. برای همین زندگی داشت برمیگشت. بعد از 200,000 سال از انفجار گیاهان بهتری رویدند که میتونستن زندگی ایجاد کنن، مثل پیکانها که یک نوع گردوی وحشی و الانم توی آمریکای شما فراوونه. این گردوی وحشی باعث شد که تنوع حیوان 100 برابر بشه. وزن بزرگترین حیوانها به 25 کیلوگرم رسیده بود. اما برگ برنده زمین بعد از 700,000 سال روید. لوبیای وحشی که سر تا سر زمین رشد میکنه مهمترین رکن تکامل حیوان این لوبیاها بودند، چون پر از پروتئینن. این امر علاوه بر اینکه تنوع حیوانات رو برد بالا، وزن و اندازه اونها هم اضافه کرد. بزرگترین حیوانها به 50 کیلوگرم رسیده بودند، یعنی اندازه یک چیتا. اگر توجه کنید تو این 700,000 سال گذشته وزن حیوانها از 600 گرم به 50 کیلو رسید و این باعث تعجب دانشمندان شد، چون اونها میگن این سرعت تکامل خیلی کمه، اما اقیانوس خیلی آرومتر برمیگشت. دانشمندان میگن برگشتن اقیانوس به حالت عادی 3 میلیون سال طول کشید. دایناسورها به کل از بین نرفتن. پرندگان کوچک بقای اونها. این پرندگان تنها بازماندگان دایناسورها هستند و از حیوانات غول‌پیکر اینها باقی موندن. خیلی از دانشمندان معتقدن باقی موندن این پرندگان به این دلیل بوده که میتونستن برای خودشون لونه بسازن و همین باعث بقای اونها شده. یک دلیل دیگر بقای اون پرندگان این بوده که انسان‌ها نبودن، چون اگه انسان‌ها بودن همه آنها رو کباب میکردن و میخوردن. انسان‌ها بیشتر از 60 میلیون سال بعد آمدن و زمین که متعلق به حیوانات بود را تصاحب کردن و یکی یکی اونها را منقرض میکنن.